December 2019. News comes from Wuhan, China, about an alarming novel strain of coronavirus. What we now know as COVID-19 starts spreading, and nations worldwide enforce quarantines and lockdowns. While the world enters crisis mode, a group of filmmakers across the globe grabs their cameras to capture the lives and stories around them. Sharing these stories, they realize, even before COVID-19, we had equally virulent diseases dividing us. Perhaps this virus might be a test for humanity, a wake-up call for change. Filmmakers and storytellers from 22 countries unite in a shared goal to tell the story of a time for healing. This is Sanatione. یزد ایران یکی از میراث‌های جهانی یونسکو و یکی از قدیمی‌ترین شهرهای دنیاست که قدمتش به قرن 5 میلادی برمی‌گردد. معماری اصیل ایرانی این شهر در دل کویر زیبایی شگفت‌انگیزی دارد. مجتمع تاریخی مارکار مکانی فوق‌العاده است که انتخاب شده بود برای برگزاری جشنی برای زنان هنرمند در روز جهانی زن که 8 مارس 2020 بود. فرهاد آیت‌اللهی فیلمساز و حامی حقوق زنان است. او مؤسس کمپینی برای نجات پزشکی کودکان به اسم نیکداد هم هست. در جشن زنان قرار بود آثار هنری زنان مثل نقاشی، هنرهای دستدوز، موسیقی و فیلم‌های ساخته زنان به نمایش گذاشته شود. در روز 19 فوریه 2 نفر در ایران جان خود را به خاطر بیماری کووید 19 از دست دادند و تا 14 مارس ویروس کرونا در تمام استانها پخش شد. قابل توجه شما که با توجه به این که دیگه تصمیم گرفته شد که دیگه در واقع ما مراسمی برگزار نکنه، ازتون میخوام که از داخل خونه، همونجوری که من بهتون گفتم توی ویدیوی قبلی هم، این که خواهشن از داخل خونه هاتون آثاری رو تولید بکنید، ماسک بزنید و اون نوشته در واقع International Women Artists Event. Hi, I'm Mahdia Bakhshi. I stay at home for a month as female artist to protect myself and others from the outbreak of coronavirus. suis qu'un être sans importance. در روز 14 مارس ایران به حالت قرنطینه درآمد. از 19 مارس هر ساعت 6 نفر جان خود را به خاطر بیماری کرونا دست می‌دادند و بیمارستان‌ها در حال پر شدن بودند. فرهاد راهی جدید برای تجلیل زنان پیدا کرده بود و زنان پرستاری را که در خط مقدم مبارزه با کرونا بودند به تصویر می‌کشید.
با سلام، امشب دی اردیبهشت ما تقریبا ساعت 8:30 شب هست. من توی بخش ویژه ICU بیمارستان شهید صدوق استاد یزد هستم. اینجا خط مقدم مبارزه با بیماری کرونا است و در واقع بیشترین مراجعه کننده بیماران اینجا بودن. در اینجا زنان پرستار و پزشک زیادی نقش بسیار مهمی راجع به این موضوع مبارزه با کرونا رو داشتن، تا حد در واقع مرگ پیش رفتن و جان خودشون رو در واقع گذاشتن. سلام، خیلی سخته واسه همه، مخصوصا ما کادر درمان که خیلی داریم اذیت میشیم. حالا دوباره میگم خانم‌ها خیلی بیشتر، چون مجبورن هم کار خونه رو داشته باشن هم کار بیرون رو دارن. باید این روحیه رو داشته باشی که هم اینجا خوب باشی، راحت کار کنی، هم بری خونه روحیت رو جلوی بچه‌هات حفظ کنی. هرچند که کارت خیلی سخته، خیلی داری اذیت میشی، مخصوصا توی این روزا که ما مجبوریم. من خودم به شخصه وقتی میرم خونه همیشه تو را دارم گریه میکنم، به خصوص از وقتی که همکارم مریض شده خیلی اذیت شدیم، واقعا همم خیلی اذیت شدیم. عاطفه زندگیش را وقف عشق اولش خانواده و عشق دومش پرستاری میکرد. در روز 12 می 2019 عاطفه به همراه خانواده‌اش روز جهانی پرستار را جشن می‌گرفت. او در کنار همکارانش هم روز پرستار را در بیمارستان شهید صدوقی جشن گرفت. جایی که او به عنوان پرستار برای حدود 20 سال کار کرده است و همیشه فردی دوست داشتنی برای همکارانش بوده. وقتی اولین بیماران کرونایی وارد بیمارستان شدند، عاطفه در بخش ICU فعالیت داشت. او سپس به عنوان سرپرستار بیماران کرونایی انتخاب شد. خیلی از پرستاران از کار کنار بیماران کرونایی می‌ترسیدند که این قضیه سختی کار را برای عاطفه و بقیه پرستاران بیشتر می‌کرد. عاطفه در شرایطی سخت و طاقت فرسا کار می‌کرد تا اینکه یک روز دچار تب و لرز شدید شد که پس از مراجعه به پزشک و معاینه ریه‌هایش معلوم شد که به بیماری کرونا مبتلا شده. در روز 23 مارس عاطفه به بیمارستان رفت، اما نه به عنوان یک پرستار، بلکه به عنوان یک بیمار کرونایی که باید بستری میشد و همکارانش از او مراقبت می‌کردند. او دچار ARDS که یک مریضی حاد تنفسی شده بود. امید کمی بود برای سالم ماندن ریه‌هایش که داشتن از مایع پر می‌شدند و بقیه بدنش را از اکسیژن محروم می‌کردند. او فقط 50% شانس زنده ماندن داشت. فرهاد به مدت 6 هفته مشغول تصویربرداری از مبارزه عاطفه با کرونا بود. وقتی او به هانیه در کانادا زنگ زد، از یأس خبر می‌داد. می‌گفت شرایط عاطفه رو به افت است و بدتر از همه این که عاطفه دارد امیدش را از دست می‌دهد. فرهاد می‌ترسید بدون امید به زندگی عاطفه جلیلی نتواند برای زنده ماندن مبارزه کند. ما اعضای IYMS از کشورهای مختلف ازشون بخوایم این کار رو شما لطف بکن، ترجمه بکن و بهشون بگو که یه سری ویدیو بفرستن در جهت امید بخشی و انرژی مثبت. Love from Henry Deben from Accra, Ghana. Stay strong, Atife. Namaste. Namaste. Lots of love from Gyansundar Bajracharya And Sunita Vajracharya from Nepal. Take care. Namaste. Sending love and blessings to you from Mark and Wendy Madison. We live here in La Crosse, Wisconsin, USA. Namaste, lots of love from Sudin from Kathmandu, Nepal.
Lots of love from AJ, Yangon, Myanmar. Love from Shahla from Dhaka, Bangladesh. Love from Nikita, Gothenburg, Sweden. And we're sending love to Atifa. We didn't have flowers because it's too soon, so we made a bouquet for you. This is love from Angela Captain in Penang, Malaysia. I hope you feel well soon. Hi Atifa, I'm Rukshana from Mumbai, India, and I'm sending you lots and lots of love and prayers. Stay strong. عاطفه جان سلام، من هانیا هستم از مونترال کانادا. ما خواستیم از طریق این ویدیو عشق و دعاهامون رو تقدیمت کنیم و بهت بگیم که تو تنها نیستی و یک جهان چشم انتظارته. بالاخره دکتر و همکاران عاطفه دارویی پیدا کردند که به عاطفه کمک می‌کرد کمی راحت‌تر نفس بکشد و از بخش ICU خارج شود. در این زمان مردم یزد از داستان عاطفه با خبر شده بودند. یک گروه فیلمبرداری خانواده عاطفه را که به دیدن عاطفه بعد از 40 روز آمده بودند همراهی می‌کرد. خیلی خوشحالم. بچه‌ها یکی نقاشی براتون کشیدیم که تقدیمتون کنیم. 3 ماه بعد از ورود به بیمارستان به عنوان یک بیمار کرونایی، عاطفه بالاخره بیمارستان را در حالی که تمام شهر او را نماد سرسختی و امید می‌دیدند ترک کرد. مامان من هم میتونم به فرشته تشبیهشون کنن که جایگاه مادری را برای من داشتن و همه مادران ایران زمین فرشته هستن و اینکه قهرمان که وقتی ویروس اومد خیلی ها ترسیدن و توی پرستاری عقب کشیدن، ولی مامان من جنگیدن باش، برای مردمشون جنگیدن، مبارزه کردن. من از عاطفه جلیلی تو این مدت 3 ماهی که باهاش بودم سخت کوشی، شجاعت و نترسی یاد گرفتم. اون 80% ریش به خاطر کرونا از دست داد ولی هیچ وقت تسلیم نشد. ما مردای ایرانی باید یاد بگیریم که بیشتر زنامون رو ببینیم و امثال عاطفه جلیلی رو ما هنرمندها در آثارمون به تصویر بکشیم و اونها رو در واقع توی آثارمون بیاریم. واقعا احساس خوشحالی داشتم که جون یه انسان رو نجات دادم. پرستار کسیه که بتونه دردی را از دردمندی برطرف کنه، لبخندی را به لبی بشونه. علاقه داشتم به پرستاری، خیلی خوب بشم بتونم برمیگردم.